اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آیا دوست دارید که هیچ فقیر و گرسنه و عریان و مقروض و ستم دیده و اسیر و بیماری در روی کره زمین نباشه و هیچ جنگ و ظلمی در جهان نباشه و هیچ گمراه و گمراه کننده و مستضعف و کافر و ناصبی در دنیا نباشه و ریشه فقر و تبعیض و ظلم و بیماری و فساد و انحراف و گناه از روی کره زمین برچیده بشه و بالاتر از همه اینها کره زمین تبدیل به بهشت بشه؟ تنها راه چاره برای تحقق این امر ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریفه و یکی از راه‌های نزدیکتر کردن ظهور احیای امر یا نشر علوم یا احادیث شریفه اهل بیت علیهم السلامه تا جهانیان با آشنایی با اهل بیت علیهم السلام و کلام شریفشون هرچه بیشتر شیعه بشن و تعداد یاران امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و دعا کنندگان جهت ظهور بیشتر بشه. حال چه کسی در این عصر بهتر و بیشتر و کاملتر از همه امر اهل بیت علیهم السلام رو احیا میکنه جز علامه اللهیاری؟ پس کمک به علامه اللهیاری یعنی کمک به امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و نزدیکتر کردن ظهور. تا حالا بهش کمک کردی؟ السلام عليك يا